من می‌خواستم یه دونه ویدیو درست کنم راجع به گیم آواردز. بعد قبل از اینکه رکورد بزنم همین الان گفتم بذار چند تا نکته بنویسم، به اینا اشاره کنم، به این نکته‌ها که اشاره کردم بعدش برم حالا مثلا هر کی اونجا هست و ووت بدیم با هم. بعد به خودم اومدم دیدم باز هم زیادی طولانی شد، هم زیادی راجع به چیزهای مختلفی میشه صحبت کرد. در نتیجه گفتم اوکی بذار اون ویدیویی که قرار ووت بدم صرفا ووت بدم، مخاطبی که خواست این حرفایی که میزنم رو گوش بده میره سراغ اون ویدیو و اونا رو گوش میده دیگه. اونی که فقط میخواد ووت زدن منو ببینه همونو میبینه. هر چند چون میدونم یک سری جاها مخاطب تقسیم میشه یا چون ویدیو دو تاست ممکنه به اشتباه رو یکیش کلیک کنه و بخواد این حرفا رو بشنوه ولی پیدا نکنه، همین صحبتی که من الان دارم با شما میکنم میذارم اول جفت ویدیو. حالا تو یکیش میریم ووت میدیم، تو یکیش راجع به مسائل مختلف، دراما، چه میدونم وای مدیا فیوریبیلیتی، دی ال سی، ریمیک، چرا یاکوزا 8 دنبال نیست، کارت گیم، این چیه اون چیه، اونجا صحبت میکنیم. پس من یه کات میزنم به نسبت اینکه ویدیو کدومه، دو تا صحبت متفاوت میکنم و به نسبت اینکه شما میخواید کدوم محتوا رو ببینید توی دیسکریپشن میذارم لینکشو، برید سراغ اون. همین، چیز دیگه نمیمونه. خب حالا که این صحبت رو شنیدید بریم به چیزایی که نامینیت شدن رای بدیم و پیشنهاد میکنم عمیقاً بازم برید اون صحبتامو گوش بدید. اونا قرار بود جزوی از این ویدیو باشه، تکمیل کننده و کانتکست این باشه که چرا من یه سری صحبت‌ها رو نمی‌کنم یا چرا دارم همینطوری رأی میدم و این حرفا. منتها اینطوری بودم که بذار یک محتوای جمع جوری باشه که هر کسی خواست ببینه نترس از اینکه ای چرا این 50 دقیقه محتواست، چون 35 دقیقش فقط دارم رأی میدم، 15 دقیقه است خیلی هم میتونه مفید باشه و برو اونو ببین. اصلا چرا دارم این صحبت ها رو میکنم و حس میکنم نیاز کات کنم تو اون یکی ویدیو هم بذارم، چون دیدم منصفانه نخواهد بود که من خیلی اثرها رو تجربه نکردم و هر سال هیچ کدوم از مخاطبا حس نمیکنم همه اون اثر رو تجربه کنن و صرفا اون چیزی که دوست دارن و بهش رأی میدن بیان بگن که چرا این اینطوریه چرا اون اونطوریه. وقتی من هم خیلی از این اثرها رو تجربه نکردم و قراره در هر صورت بایست باشه، چرا ادعای ژورنالیسم و منتقدی و گیم رو به افوله و اینجور چیزا بکنم. بابا بریم ما رأی‌ها رو بدیم که من دهنم سرویس شد، هم یه فاصله دادم که کلم از داغ بودن در بیاد، هم هر کاری میکردم لاگین نمیشد. از همون اول گیم آف یره به نظرم بهتر نیست همون آخر باشه. نمیدونم، از بین همه این بازی ها من فاینال فانتزی 7 ریبرس دقیقاً همون چیزی که حس میکنم بیشترین انتظار رو بهش داشتم در کنار الدن بازی نکردم و فرصتشو نداشتم، نه اجاره‌ای تونستم چیز کنم، نه هیچ کدوم از دوستان داشتن که بهم بدن. ووکونگ رو تموم نکردم، پس اینم همچین حساب نیست. استروبات 100% کردم، متافورم تقریبا 100%، یعنی تنها کاری که مونده اینه که من سوپر واسه بزنم. بالاترو گیم من نیست، بالاترو رو من اصلا دوست ندارم، گیم من نیست. و حتی راجع به یکی از اشتباهات دیزاینی صحبت کردم چند ماه پیش، اون موقع که هنوز نه ترند شده بود نه چیزی، تازه اومده بود، فکر کنم هفته اول یه ویدیو همون موقع درست کردم، نمیدونم همون موقع گذاشتم یا نه، شاید مثلا بعدن گذاشته باشم. مهم اینه که تو چنل هست. بعد یه نفر اومد کامنت گذاشت که ها چی شد الان نامینیت شد، خب الان چیکار کنم؟ تمام گیم هایی که اینجان آیا برتری دارن به گیم های دیگه که کاندید نیستن و حتما بهترن، یا پرفکت و بی‌نقصن در اصل و هیچ خطای دیزاینی ندارن، یا نمیشه این رو انکار کرد که شکل دیزاین اون بازی با شکل پلی دادن من یک خطایی رو درست میکنه که آزاردهنده میتونه باشه و جای اشاره داره. دارم میگم به اون شخص به خصوص کاری ندارم و واسم مهم نیست، از داستانی که به من داده شده، از اون موضوعی که طرح شده دارم استفاده میکنم تا راجبش یکم صحبت کنم همین الان که همین قدرم کافیه تا اگه یک نفر دیگه هم خواست اینطوری کامنت بذاره بگم آقا برای من نیست. خب انقدر ملت ادیکشن دارن، عشق قمار و گمبل و پوکر دارن، باعث میشه گیم آف دی بشه دیگه، به من ربطی نداره. الان این حرفایی که دارم میزنم به خاطر اینکه من خوشم نمیاد و دارم ترول میکنم، هرچند که هرچقدر خوش به نظر میاد واسه مهم نیست. تمام ایرادهایی که من یا هر کس دیگه که گرفته نقض دیزاین های خوب بازی هم نمیشه و اینکه چه شما برید کسایی رو دنبال کنید و حرف اونا رو بیارید تا باورهای شما رو ساپورت کنه یا من این کارو بکنم، چیکار کنم؟ تجربه‌ای که من با این بازی داشتم آزاردهنده بوده و اصلا من نمیپسندم این گیم آف دی بشه یا اصلا جایی بخواد اینجا داشته باشه. گیم های ایندی خیلی بهتری رو میتونم اسم ببرم برای امسال
که میتونستن اینجا قرار داشته باشن، ولی خب اهمیتی نداره. استروبات واقعا شیرینه، یعنی واقعا دوست داشتنی، واقعا گوگوله. آره نینتندو داره فرمان روایی میکنه، اما اون مخاطبی هم که میاد میگه نقطه به نقطه این بازی کپی از نینتندوه، خمیازه میکشه کاراکتر کپی از نینتندوه، بابا تو چقدر نو لایفی، تو چقدر بی زندگی. یعنی اصلا یه ویدیویی طرف گذاشته بود، من دیدم اینطوری بودم که ببین یه سری از اینا رو قبول، یه سری مکانیکایی که مثلا آقا ما میگیم فلان بازی پایونیرش بوده، ولی الان نینتندو دقیقاً همون اخلاق انداخته تو توناره. آقا پیتنت مگه زده؟ چیکار مگه کرده که مثلا این مکانیک فقط باید برای این بازی باشد، تو هر بازی دیگه‌ای که استفاده شود دزدی و بد است. 2 تا کیک داری؟ ناراحتی از اینکه 2 تا کیک داری؟ میخوای فقط همین یه دونه رو داشته باشی که تازه اگه بهتم نداد بشینی گریه کنی؟ اصلا این مسئله پیتنت من راجبش صحبت کردم، چند تا توییت زدم، رو صفحه میذارم، همون بیشتر از اون دیگه نمیخوام چیز کنم راجب استروبات صحبت کنم. ویدیو نمیخوام ویدیو دراماتوری باشه، میخوام ویدیو فان باشه، ولی خب ما خدا رو شکر چقدر که ما گیمرها فان و چیزیم و خیلی ساده میتونیم از کنار چیزها بگذریم و هزار تا بحث مختلف رو وسط نکشیم. سر همین خودم به یک سری چیزا اشاره میکنم و خودم میزنم. برو بریم. آره استروبات خیلی بازی شیرینی بود، خیلی دوست داشتنی بود، خیلی لذت بردم، واقعا عشق کردم. از اون آهنگ کریتوس شنیدنشو تا حتی همون هورایزنشو که اصلا دوست ندارم، اصلا جایی که این بازی میگه thank you for you فلان، اینطوری من نوکرتون، یعنی اصلا خاک پاتونم، یعنی یه همچین حسی میده. این که همچین حسی رو میتونه این بازی واسه من در بیاره، صرفا حس نمیکنم یه پروداکته، خب یک محصولیه که فقط میخواد بفروشه، حس کنم یک عشقی پشتش هست، یک تاریخچه‌ای پشتش هست، یک ادای احترامیه به ژانر خودش و همینا. خیلی برای من قابل احترام و دوست داشتنیه و خیلی لذت بردم. یعنی حس می‌کردم اصلا نمیخوام بگم صرفا اون حس چایلد لایک تو رو دوباره بچه میکنه، یعنی چی دارم دوباره حسی رو در تو روشن میکنه که باعث میشه خیلی لذت ببری. ولی خب گیم سال من نیست. گیم سال من یه چیزی بین الدرینگ و متافوره. احتمالاً فاینال فانتزی هم می بود اگه پلی میدادم بین این سه تا، چون خب من بالاترو رو اصلا میگم کلا نیستم، ووکونگ هم تموم نکردم، ولی حس نمیکنم اونقدر واسم جذاب باشه، با اینکه گیم خوبی در اومده، با اینکه خیلی گیم خفنیه و فان for the sake of being fun. نیاز نیست حتما همه کاراکترها خاکستری بشن، داستان باید کامپلکسیتی داشته باشه، پیچیدگی داشته باشه، باید هیچکاکی باشه، باید اینطوری باشه اونطوری باشه. فان for the sake of being fun، استایلیش for the sake of being stylish، همین تمام شد. ولی یکی از چیزایی که به نظر من فوکومو اینجا قرار داده، توجه خیلی بیش از حدی که بهش شده و بازی با انتظار خود مخاطبه. یعنی چی؟ یعنی مخاطب میگه من انتظارم اینجاست، خب قرار نیست هیچ بازی به اینجا برسه، پس من ازش انقدر لذت میبرم. سر ووکونگ که هر گیم پلی که میومد قشنگ، خب من دنبال میکردم هر گیم پلی، هر تریلری که میومد ما از اول داشتیم میدیدیم، خب همه واکنشا برعکس شکل دیگه‌ای بالا میرفت. یعنی این دروغه، این واقعی نیست، امکان نداره همچین چیزی باشه. و وقتی تو یه پیش زمینه‌ای داری، یه تصوری داری، یه انتظار یه شکل دیگه‌ایه و بازی میاد همه اونا رو ثابت میکنه، انگار معجزه شده. خب در صورتی که تو اگه در اصل واسه ما مجزا ویدیو درست کنم، مسئله پیش‌فرض و تصور و انتظار داشتن مخاطب و تاثیرهایی که میتونه رو تجربه داشته باشه و این قضیه ووک آره واقعا تاثیر داشت. موقعی که گیم اومد اینطوری صنعت گیم رو نجات داد، ما صنعت گیم رو نجات دادیم. یه گیمی اومد که توش ووک نیست، راجب میمونه، بعد مثلا پلیر بیسش رو نگاه کنی 89% چینیان. اون لحظه‌ای که بازی ترند شد و 2 میلیون پلیر داشتم نگاه می‌کردم بر اساس یک استاتی که فکت چک نکردم و ممکنه اشتباه باشه، ولی پوینت حرفم مهمه، نه اون دیتاها. نهایت 5000 نفر داشتن بازی می‌کردن آمریکایی‌ها و صرفا صداشون بلندتر بود. اصلا تو چی رو نجات دادی؟ تو کدوم صنعت گیم رو نجات دادی؟ حرفای این شکلی احمقانه است و باید به این قضیه اشاره می‌کردم، چون دقیقاً یک بازی دیگه که اینجاست به اسم متافور فانتزیو داره از همین قضیه صدمه می‌بینه، داره بهش لطمه می‌خوره. طرف فقط هم موقع‌هایی که با بازی مشکل داره مخاطب میره این ریزبینی‌ها رو میکنه و این جزئیات رو پیدا میکنه، میره پیدا میکنه که کسی که این بازی رو ترجمه کرده، لوکالیزیشنش رو انجام داده، زایونیسته، اینجوریه، هیتلر پرسته، LGBT، ترنسه. با چیکار کنم؟ وظیفه‌ش رو درست انجام داده یا نه؟ و به نحو احسن انجام داده. فوق‌العاده است دیالوگا توی بازی. خب البته خب ووک مغز منو خورده اینجور چیزا، من متوجه نمیشم. قطعاً بایست بدون که متوجه بشم در ناخودآگاه خودم دارم بازی حمایت میکنم و فرصت تجربه حتی به خودم نباید میدادم که حداقل پرولوگ بازی رو برم بعد بگم این بازی چیه چی نیست.
این بازی یک محصولی که از قلب آدمی در اومده و همونطور که استروبات یک جاهای ادای احترام به پلتفرمینگ و سونی و اینجور چیزاست و این تاریخچه 30 ساله این کنسول و خیلی چیزا رو تو خودش جا میده، متافور انگار ادای احترامی به زندگی و فانتزیه، ادای احترامی به بشریت، یعنی از فلسفه و سیاست و هر چی که بگی توش هست. بله صحبت راجع به بردهداری و قبیله گرایی و اکتیویسم و تمام این چیزا هم میشه، ولی اون شکل تصور که مخاطب به این چیزا داره نیست، واقعا اونطوری نیست، واقعا دوست داشتنیه، واقعا لذت بخشه و بازی سال من بین این دوتاست. و حقیقتا چون الان دارم متافور رو میرم اینطوری هم که الن گیرسیش خیلی فوق العاده است، خب خیلی حرف نداره ها، یعنی اصلا عالی، ولی متافور یه سری جات برای بازی خودش، برای ژانر خودش انگار همون النینگ یا بالدرز گیت 3، شاید حالا این چیزی یکم بیش از حد باشه ولی دارم میگم در ژانر خودش و فوق‌العاده است. یعنی اصلا من هر چی ازش بگم کم گفتم، نمیخوام خیلی توضیح بدم، تا همین الان 10 دقیقه گذشته و من هنوز یک رأی ندادم. اوریج ویدیو پارسا شادولایز توضیحی که باید بدم، حرف اضافی که باید بزنم ولی حس می‌کنم مثل از اینا نیازه. فقط دارم سعی می‌کنم خیلی فشرده و پشت سر هم بذارم. توی این فشرده صحبت کردن و پشت سر هم صحبت کردن نیازه چیزی که توی یکی ویدیو گفتم من بگم دوباره. من ژورنالیست هستم، یک سعی می‌کنم یک مخاطب خوب باشم، دو اینکه فراموشم شد حالا دوش الان یادم نمیاد، ولی همین فکر کنم می‌خواستم بگم که دقیقاً همین، من در لحظه چون دارم صحبت می‌کنم ممکنه خیلی خطا داشته باشم و هیچ مشکلی ندارم کسی به اون خطاها اشاره کنه و اصلاحشون کنم. من تصور این رو ندارم که همه چی رو فهمیدم و کل اون تصویر کامله رو دارم و یه پرسپکتیوی دارم برتری داره نسبت بقیه و من درک کردم کامل قضیه رو، من یه چیزی دیدم بقیه ندیدن. نه، صرفاً یه بحثای این شکلیه که آقا نظر من، تیک من، ساید من نسبت به این چیزا کلی اینه، جزئی شاید راجع به هر کدوم این بازی‌ها بشه جداگونه بشه صحبت کرد، نه هر جوری. من حس می‌کنم واقعا برای من متافوره، یعنی من بازی سلام میدم به متافور. بست گیم دایرکشن بازم میخوام به متافور بده. بالات روکت کارت گیمر ویندوز ایکس پی اونم داشتیم دیگه، بذار از این استروبات نمیدونم یعنی مثلا من قبلی رو بازی کردم تکرار هموناست توی اون لول دیزاین و یک سری چیزا که بهتره، ولی مثلا توی اسمش که گیم دایرکشن عجیب و غریب نمیدونم، من برای من استرو نیست، ولی حس می‌کنم برای من بخواد الدرنینگ دی ال سی باشه. متافور هر چقدر خوبه و بازم میگم فاینال فانتزی 7 نرفتم، اصلا دی ال سی الدرنینگ حس عجیب و غریبی داشت، یعنی واقعا که بگم که دایرکشن من از اینجا بعد یه سری چیزا رو زودتر رد میشم، اگه ببینم جای صحبتی هست صحبتم رو خواهم کرد، نمیخوام چیزی رو حذف کنم و میگم اصلا من اینطوری به ویدیو نگاه میکنم، اگر من روی یک ویدیو کلیک میکنم نمیخوام ببینم که یک نفر دیگه تو اینترنت که برفرض انقدر مخاطب داره دقیقا نظرش با من یکیه اینو ووت داده. نه، من نظر اون شخص رو میخوام دنبال کنم، اون واسم مهمه و دوست دارم ببینم چی میگه. اگه فقط صرفا ووت بده اونقدر یه ذره خیلی واسم خشکه، دوست دارم تا اونجا که میشه پس به اون سمت نره، ولی خب نمیخوام خیلی ویدیو طولانی عجیب و غریبی بشه. فاینال فانتزی که نرفتم، لیبرفو بخوام بگم بهتر نریتیو یا نه، یاکوزا 8 هم هنوز نرفتم متاسفانه و خیلی ناراحتم بابت این موضوع چون از روز اول داریمش. متافور سینما سایلنت هیل دورم نرفتم به خاطر اینکه 1 تا 4 رو میخوام یه سری برم بعد دو رو برم. الان مثلا از اون بحثایی که احمقانه میشه جلو برد که خب اصلا چرا این اینجا باید باشه، یک داستان تکراریه دیگه، یک داستان تکراری چه جایی در اینجا داره. ولی من با اینکه بازی نکردم داستان سایلنت هیل 2 رو میدونم و به شدت حق داره اینجا باشه، یعنی اصلا شکل روایتی که داره و تمام اون جزئیات واقعا فوق العاده است. هلبلید 2 رو با اینکه من به شدت طرفدار هلبلید یکم تا حدی که اصلا باعث شد من یک سری از دوستی هام شکل بگیره، به خاطر اینکه میرفتم واکتور طرفو میدیدم دوست داشتم واکنشش رو ببینم به هلبلید. اصلا من هلبلید 2 رو دوست داشتم، یعنی مسیره درسته ولی بازم یک سری جا خیلی بد نتیجه گیری میکنه یا اون شکل روایتی که میخواد انجام بده رو بد به نظرم میتونه بهش برسه که توی ویدیو فرست ایمپرشن راجع به همین قضیه صحبت کردم. نه اونقدر با جزئیات و تکنیکی، بیشتر تجربیه چون فرست ایمپرشنه،
ولی خب به نظرم اگه مثلا بخوایم با داستان ویلند مقایسه کنیم I have no enemies breaking the cycle و چه میدونم شخصیت خاکستری و همه اشتباه میکنن و این جایگزین ها و کاراکترها کی با کی کجا چجوری جابجا میشه، این چیزایی که میگم من به نظرم اسپویلر نیست، چون یه سری چیزای تماتیک و کانسپتی تروپه. ولی یاره هلبلید 2 رو من نبودم واقعا، به نظرم اتفاقا نریتیوی واقعا یه سری مشکل داره، اصلا نه هدفی که میخواد میتونه اچیو کنه، نه خیلی با مسیر اوکی این قضیه رو پیش میبره و نیستم در تازونم در حالتی که هلبلید نصف بیشترش با همون نریتیو، یعنی مثلا سیزن نسخه یکش فول. من بازم میرم به متافور و بازم میگم آقا همینه، من 2 تا بازی رو نرفتم و این رأی من منصفانه نیست، چون من 2 تا بازی رو تجربه نکردم. من میگم یک سری جا منتقد وظیفش تاریخچه یک ژانر رو بدونه. اگر تو میای میگی این مکانیک بهترینه، چرا بهترینه؟ اگر میگی این مکانیک تو هیچ بازی دیگه وجود نداشته، ریسرچاتو کردی؟ آیا همه اون بازی رو تجربه کردی یا مطمئنی بابت حرفی که میزنی، یا صرفا بازی‌های جدید رو بازی کردی و کل این ژانر رو داری میبری زیر سوال؟ من نمیگم مخاطب، ولی منتقد موظفه به نظرم که اطلاعات به شدت کاملی رو نسبت به اون چیزی که داره راجعش صحبت می‌کنه داشته باشه و وظیفه داره نسبت به این قضیه. آرت دایرکشن نمیدونم، یه ذره من نمیتونم اینطوری باشم که مثلا بلک میف ووکونگ عجب آرت دایرکشنی داره، صرفا یه سری باسراش خفن باحال کوله که یک سری جا هم میتونه حس خشکی بده، ولی اوکی. متافور خیلی زیباست، متافور واقعا یعنی اصلا آرت دایرکشنه دیگه، این خود دایرکشنه، یعنی اینطوری که من هر چیزی که دارم استفاده میکنم هدفمنده، به شدت زیباست و کار جدیدی رو انجام میده در راستای اون مدیوال فانتزی بودن. اون آرت دایرکشنی که داره فوق العاده است. Elden Ring Shadow of the Earth تیری هم فوق العاده است، ولی یه ذره نیستم اینطوری هم که در عین اینکه زیباست اصلا بهونه هم چیز نیستا، منطقه خالی داره اینجوریه سخت بود، نه اصلا هیچ توجیه اون شکلی پشتش نیست، صرفا اینطوری هم که خود گیم اصلی انقدر خوب بوده، انقدر فوق‌العاده است که حس نمی کنم مثلا DLC یه کاری کرده باشه توی اون زمینه آرت دایرکشن که فراتر از گیم اصلی بوده باشه، بهتر کرده باشه گیم اصلی رو، تو همون کوالیتی خوبه، تو همون لول اوکیه، خوبه. استروبات هم اوکیه، ولی من ترجیح میدم بازم بدم به متافور. نوار دوست دارم بدم به نوا، ولی نوا رو چون بازی نکردم بود، میدونم بازی خوبیه، یعنی گیریس بازی کردم، چندین بارم بازی کردم، خیلی دوست دارم. نوا رو هنوز نرفتم به خاطر اینکه درگیر آرکین و لوک بک و یه سری چیزای اینطوری شدم و فعلا فرصت بازی کردنم دادم به یک سری اثرهای بخصوص که فقط برای 24 هم نیستن. و بازم میگم همینه، دقیقاً همین جوریه که مخاطبی که میگه چه جوری رأی میده همینه. خب من اینو بازی نکردم، اینو بازی نکردم، اینو بازی کردم، خب فقط صرف به این قطعاً چیز میدم. سر موزیک وای من استاربلید رو بازی نکردم هنوز، فرصتش نکردم، نه اجاره‌ای پیدا کردم نه دیگه کنسول دستمه، ولی یعنی از این طرف اومدسو رو داریم، از این طرف آکیرا رو داریم اگه اشتباه نکنم، از این طرف کامپوزر نیر رو داریم که اسمش یادم رفته، از این طرف شوجی مگورو رو داریم اگه بازم اشتباه نکنم، فکر کنم شوجی مگورو بود، از این طرف نمیدونم کی بود. اصروات موزیکاش واقعا هاش بلم توی لولی که موزیکای فان فانتزی 7 متافور سایلنت هیل 2 استاربلید هستن، موزیکای استروبات فانه، خوبه، اوکی، لذت بخشه، ولی نمیدونم بحث این نیستش که این موزیکا داستان دارن، این موزیکا مثلا توی این کانتکست خوبه. یه سری جا موزیک هدفش شاید باید همین باشه، فان باشه، در خدمت اون اثری که باید باشه و نه پوز بیشتری بده نه کم بیاره، ولی خب نه متافورو اصلا خیلی واسم سخته، چون من موزیکای ریبرف رو شنیدم چند تاشو، حالا با اینکه کانتکستشون رو ندارم و تو موقعی که تو داری بازی میکنی توی اون قالبه وقتی همه چی کنار هم قرار گرفته فوق العاده است. امیدوارم این کاتایی که میزنم و جمله‌ای که خراب میکنم دوباره تکرار میکنم اونقدر بد نشه، ولی میگم حالا ریبرف رو بازی نکردم، اوکی. اینترگیت که بازی کردم، سایلنت هیل 2 که اصلا کانتکست همه موزیکاش اصلا طرف انقدر خفنه میاد، محیطو مثلا در نظر میگه که آقا من توی یه محیطی هم که مثلا چه بدونم، مثلا میگم خیلی کثیفه، از سقف چه بدونم لجن میریزه، من اون اتمسفر، اون حس و اون چیزا رو حتی باید یه جوری تو موزیکم بیارم، محیطم حتی موزیکای سایلنت هیل 2 هم
ولی من بازم میدم به متافور، چون الازیدی ها دارید سبز رابانه دلاره یوتیوب فارسی دیوانه کننده است. یعنی هر باری که تو وارد یک محیطی میشه و یک موزیک جدید اصلا همون اول بازی میاد یه کانتکستی به موزیک میده. به متافور خیلی جای اینجوریه، میاد میگه که منم یه سری چیزای سیمولیشن توریو دارم، یعنی مثلا این سری تبلیغ‌های این شکلی که میان میگن آره توی این بازی بیا اون کاری که نمی‌تونی بکن، ماهیگیری کن، بیا اینجا بخواب توی این دنیا زندگی کن، یه سری چیزای این شکلیو داره. خب ولی مثلا در کنار هیچ کدوم از اون بازی‌ها قرار نمیگیره. خب با یه تفاوت به خصوص این کانتکستی که پشت هر چیزی هست باعث میشه که اصلا همه چی جادویی بشه. یعنی هر کاری که تو داری میکنی انگار تو هیچ ویدیو گیم دیگه نیست، انگار اصلا با همشون تفاوت داره، در صورتی که همونه. میری توالت بهت ایکس پی میده، ولی اون که میری توالت بهت ایکس پی میده تو کانتکست بازی میگه که this is a metaphor. سر موزیک اصلا همون اولش، یعنی قبل که بازی بیاد من چند تا موزیکاشو شنیده بودم، میتونم فوق‌العاده است، اصلا فوق‌العاده است. یه پری پیش شماست، فیری پیش شماست، میاد میگه که توی این شرایط من یه جادویی رو مثلا روی تو میذارم. ولی مگه میشه اون موزیک متافور موقع فایتا پخش بشه حتی 10 سال بعد و هد نزنی بخواد؟ یعنی نمیشه دیگه. اون موسیقی خیلی رفت تو مغزت، یعنی قشنگ اینجوری که شد کالچر واسه من، قشنگ اینجوری که میشه تو دلت، میشه تو ذهنت و واسط خاطره میشه. خیلی خوبه. این المانا تو همه بازی‌ها هست. خب شکلی که اینجا ریکانتکچوالایز میشن، شکلی که اینجا به خودشون فرم میگیرن، اصلا عوض میکنه همه چی رو. موزیکو میزنه و تو صحرا داری میدوی، واقعا هیچی نیست، اصلا با سگای توی اون صحرا هم نمیتونی درگیرش، اینقدر لولت کمه، اول بازیه داری میدوی بعد موزیک میزنه، باور نکردنیه. بعد تو مثلا میری میخونی. تو خیلی از بازی‌ها من این کارو نمیکنم واقعا، چون اهمیتی نداره، اطلاعات اضافه و الکی که هیچ کمکی نمیکنه. ولی اینجا میری میخونی نوشته که آره موزیک یک فرمی از جادویی که خیلی از آدما بهش اهمیت نمیدن، حس نمیکنن چیه، ولی میتونه خیلی کمک کنه، مثلا حائز اهمیت فلان. مثلا بذارید من بدم متافور توضیح بیشتر از این ندارم. Best Audio Design Call of Duty Black Ops 6 که اصلا من کلا به شکل خیلی بایستی قراره کلا ایگنورش کنم از الان بگم. Hellblade اوکی، ولی یه چیزی من از سایلنت هیل 2 دیدم، استروبات رو توی اون آدیو دیزاینه یه سری جاها به نظرم صرف تجربه کافی نیست، هرچند که همه چی به اون تجربه خلاصه میشه و قرار نیست تو مثلا بری ببینی که اوکی از این تکنیک‌ها استفاده کردم پس خوبه، اوکی از این تکنیک‌ها استفاده کردم ولی تونستن اون تجربه مد نظر رو برای در بیارن. من میرم سایلنت هیل 2، یعنی من با گیم اینطوری نمیشم، یعنی اصلا گیم ببینم حس کنم خودم دارم بازی میکنم، دستم بزنم رو موس سعی کنم کاراکتر رو کنترل کنم بچرخم، اینجوری از تکنولوژی استفاده میکنن. یعنی شما نمیای بگی که خب کارت گرافیک جدید اومده، تکنولوژی جدید اومده، ما بازیمون رو چون 10 ساله داریم میسازیم و میخوایم نشون بدیم که جدید، سریع اون تکنولوژی استفاده میکنیم، اپتیمایز هم تازه نیست، کون لقتون سه نسل بعد هم بریم گرافیکای جدید هم بیاد، این بازی قرار نیست پلیبل باشه، چون قراره ایگنورش کنیم و صرفا مهم اینه که بروز باشیم. بروز بودن یه سری اینجوری اصلا تکنولوژی استفاده میکنه از آدیو دیزاین، یعنی واقعا آدیو دیزاین پیشنهاد میکنم که چند تا ویدیو چند تا چیز راجعش ببینید. اصلا میگم بازی رو تو همینطوری ببینید اینجوری که this is peak، this is واقعا سینما. let's play از همشونم خواهم گذاشت دیگه. پرفورمنس what الان یه رفتن بیل کرسیو بیل come on dude شاید در از وایس اکتور اونجا باشه، نه individual for voiceover acting motion and performance capture. وای Final Fantasy 7 Rebirth I don't know. Life is Strange نرفتم. Star Wars Atlas Silent Hill 2 like this man Senua like two goats. ولی دوست دارم کامل تجربه کنم، بدون تجربه کامل دوست ندارم این نظریه بدم، ولی اون وقتی که دیدم کارشو فوق العاده طرف انجام داده من میدم ببینین. و چی می‌خواستم بگم که یه سری گیم‌ها اصلا نمی‌بینم کلا جا افتاده، یا کوزا 8 اوکی تو نریتیو بود ولی 24 انقدر ما گیم داشتیم واقعا دوست دارم به این چیزا فکر کنم، چون دیروز اومدم چیز کردم اینطوری بودم که آقا بذار من کل گیم‌های 2024 رو ببینم اینا
چی اومده چی رو جا افتاده. اصلا خسته شدم، یعنی تو اینقدر گیم اومده، اصلا اینقدر من اینا رو اصلا یه سری از اینا رو بازی نکردم، انجام ندادم که واقعا ولم اکسسیبیلیتی رو بازی کردم و واقعا هم توی اون اکسسیبیلیتی خوبه، فوق العاده است، لذت بخشه و یه چیزایی تو خودش جا داره، نه تنها تجربه بازی خراب نمیکنه بلکه ماما میا. من اینجا ووتام میدم به این بازی به خاطر اینکه سازنده اون موقعی که بازیش اومد معرفی کنه در رابطه با این گفت که من بابام مرده و به احترام پدرم دارم میگم، چرت و پرت دارم میگم، مهم نیست اونقدر توجه نکنید. نرفتم از حسین شنیدم میخوام برم دانلود، نرفتم. اینم به نظرم اون ایمپکتی که باید رو نمیذاره و اتفاقا اگر ایمپکت فول باشه چطور ایمپکت فوله؟ اینطوریه که اوکی تو بیلو بردار، همون حرفی که همیشه میزنم دیگه، برو شخم بزن خودت راجع به این مسائل بیشتر تحقیق کن. از این نظر شاید بتونه کمکت کنه. مثلا به نظرم مخاطبی که با یک سری مسائل از قبل آشنا باشه، هلبلید باز براش چیز ایمپکت فول که چه عرض کنم، حتی یادآور این که چرا اون باورها رو داره یا عزیزه نیست، چون میگم ارور داره. راجع به این قضیه با احتمالاً باید صحبت کنم چون حس میکنم اون ویدیو فرستیشنم کامل نیست و الان دارم توضیحایی رو میدم که میفرستمتون سراغ اون ویدیو، بعد میبینید اونجا توضیحی نیست. میتونه احتمالاً تاثیرگذارم باشه، من کل موزیکاشو دوست دارم. چی دارم میگم دیگه، اینقدر صحبت کردم که دیگه نمیکشم، تازه باید بریم با هانیام یه ویدیو رکورد کنیم. خدای من خب اونقدر نمیدونم best ongoing بس کنم اینا برعکس خراب کردن با سیاستایی که داشتن و PSN و همین چیزایی که واقعا ملت رو داشتن اذیت میکردن. سازنده خودش میاد میگفت فورد فلان مثلا، بعد مینداختنش بیرون. اصلا حس نمیکنم واقعا چیز باشه. حس میکنم فاینال فانتزی 14 و فورتنایت واسه هر کسی بهترین اپشن باشه، حتی اگه فن این بازی میدونی یا واقعا 14. آره به خصوص فورتنایت، به خاطر اینکه اصلا نمیتونم واقعا اینو نمیدونم چجوری شرح بدم که چقدر از آدم‌ها هی میگفتن آقا این فورتنایت دد میشه و الان تبدیل به یه چیز عجیب و غریبی شده که تو با هر کاراکتری میتونی توش فرصت بگذرونی و خیلی چیز عجیب و غریبیه. یعنی تمام چیزی که تو خوش اضافه میکنه، یه پا استروباته، خب یه پا بازی چیز سوپر اسمش بروزه که من خیلی دوستش دارم. خب چرا دوستش دارم؟ بازی اون شکلی دوست دارم؟ نه، کل کاراکترایی که دوست دارم رو آوردین وقتی یه جا من میتونم با همه‌شون برم عشق کنم. سو الیه فورتنایت پلی نمیدم با این چیزی که گفتم، ولی دوست دارم پلی بدم. یعنی دوست دارم برم آقا اتک آن تایتان میاد، برم با ایونت اون، بعد ابیلیتیاشون هم بهم میده، صرفا یه اسکین خشک و خالی نیست. میرم اونجا سوپر درگن بال، ایرن یگر، اتک آن تایتان با تفنگ جاین ویک، نومنز اسکای حقشه بازم بهش اشاره شه. یعنی طرف واقعا خودش سرویس کرده در کامیونیتی ساپورت. هلدایور واقعا نمیدونم، حس میکنم مثلا حتی حقش نیست اینجا باشه، هرچند دنبال نکردم این حرفو. خیلی حرفایی که میزنم به عنوان فکت نمیگم، الان میدونم اینه، الان چیزی که الان اطلاعاتی که الان در حال ضبط دارم اینه که میتونه اصلاح هم بشه کامل. حس میکنم بس کامیونیتی ساپورت واقعا بالرز گیت 3 اصلا بدون شک بالرز گیت 3 اصلا معجزه است که این از این بازی یک سال گذشته و داره رکورد خودش رو دوباره میزنه. یعنی با تمام چیزایی که اضافه میکنه، اصلا شکلی که به کامیونیتی توجه میکنه، یکی یه توییت میزنه بعد اینا مثلا کد میکنن به خاطر تو آپدیتو دادی. ممکن اصلا الکی هم باشه، بله باشه، درگیری سیاست‌ها بشیم که صرفا پابلیک ایمیجشون خوبه یا نه. بالرز گیت 3 این پابلیک ایمیج فوق العاده است. درگیری که با مخاطب دارن واقعا به نظرم حقشونه، بایدیه، چون سال بعد هم ممکنه مثلا چیز باشه، بازم نومنز اسکای باشه بشه رای بدیم فلان، ولی بالرز گیت 3 بست ایندی. خدا رو شکر که انیمال ول اینجا هست. یعنی بهتر نبود یه سری بازی‌ها باشه. نمیخوام اسم ببرم چون نمیخوام درگیر مثال‌ها به خصوص بشم، چون به محض اینکه اسم ببرم یکی میخواد بگه خب اینم نیست اونم نیست. ولی حالا بین همین گزینه‌ها که داریم، بالات رو اصلا به هیچ وجه من نیستم. میگم نه گیم منه، نه تونست گیم من باشه. یک سری آپشن ها رو بهم میداد و به جای اون گمبل توری شاید تکنیکال مایند توری میشد که پیشنهادش رو توی ویدیو هم دادم که اصلا چی باعث میشه اینطوری باشه، ملت چه مودایی براش میریزن، مثلا این مودا هست، کیا میشینن با ماشین حساب بازی میکنن و یه راه حلی واسه اون آدمو چیز میکرد. هرچند که میدونم تجربه مد نظر سازنده و تجربه‌ای که به دست میخواد بیاری دقیقاً همون
گمبله که اوه ایس یا حالا هر چیزی که رو اون دستگاه ها میزنه. خب کوئسچن اند انسراشو دنبال کردم، فکر کنم مصاحبه داشت ازش دیدم یا دارم فالس مموری میزنم، ولی یه سری صحبتاشو دنبال کردم متوجه اون مسائل هستم، ولی خب اون تجربه مد نظری که این سازنده در نظر گرفته به هیچ وجه من را نگیره و اگر برای اینکه من را بگیرد گفتم که باید یک مود دیگر بدهد یا من خودم مود روش بریزم که من اینجوری نیستم دیگه. نوا بازی نکردم، خب چی بگم، اینم بازی نکردم میدونم چیان دارم فکر کنم تو استیمم، ولی بر من حس کنم انیمال ول واقعا بین آپشنایی که اینجاست الان من میتونم بگم که آره مثلا به نظرم بالاترو میشه داد، مثلا که اصلا طرف اصلا که چطوری این گیمو ساخته، به چه دلیلی ساخته، اینطوری که میبینی همینه به همین راحتیه، اون چیزی که یه لحظه به ذهنت میرسه انجام بده، یهو یه جوری میگیره، یهو یه جوری نامینیتی گیم اف دی ایر میشه که تو باورت هم نمیشه و این خیلی چیز جادویی، خیلی قابل احترامی، خیلی عزیزه، خیلی دوست داشتنیه و این زیباست واقعا، این جای توجه داره. من میگم من سعی نمی‌کنم مین اسپریتد باشم، سعی نمی‌کنم آدمی باشم که گارد دارم مثلا با یک پیش زمینه‌ای، با یک هیت به خصوصی دارم به بازی چیز میکنم. میگم مثلا اون موقعی که کسی به بازی توجه نکرده بود که بحث ادعا نیست، بحث اینه که مخاطب تأثیری رو من نداشت، واکنشی اصلا نبود به اثر که بخواد تأثیر داشته باشه. بازی کردم خوشم نیامد و الان هم دوباره سراغش رفتم بازم خوشم نیامد. پس قرار نیست به خاطر اینکه 90% کل دنیا میگن این بازی خوبه الان منم یا بگم خوبه. من خوشم نمیاد، من نمیگیره. حالا میخواید منو از این سیستم دیکتاتوریتون رو حذف کنید دیگه، چیکار کنم؟ اینجا به شکل قابل احترامی من میتونم به بالاترو بدم. مینولورز رو نمیدونم چون گیم من نیست اصلا هیچ جوره پیشو نگرفتم، اصلا هیچ چی راجبش نمیدونم. اینم همینطور. اینو واقعا اصلا کلا به نظرم انیمال ولی و بالاترو حس میکنم میتونم بدم به بالاترو. واقعا میدم به این شکل بازی‌ها یک لفظی گذاشتن الان، چیزی نیستش که مثلا برید تو استیمی ژانر رو پیدا کنید، ولی بهش میگن متروید برینیا. خب من چون از مترویدوینیا یه سری جا بدم، یه سری جا واقعا دوست ندارم و اون یک سری جاها میبینم همون مخاطبای خود مترویدوینیا رو اذیت میکنه. یک سری جاها، نمیگم همه جا. دوست دارم به این تک کلماتم توجه کنید، البته اونجایی که خودم بهشون توجه میکنم و ازشون استفاده میکنم، چون هر لحظه که فکر شده نمیام صحبت کنم و خب الان این تک کلمه رو استفاده کنم فلان. من مثلا خیلی بیشتر اینو دوست دارم که بازی همه چی از اول جلوت گذاشته و تو با اون اطلاعات بیشتری که از اون دنیا به دست میاری و همه چی بیشتر میتونی جلو بری، تا اینکه یک محیطی رو جلوت میذاره و هیچ کاریش نمیتونی بکنی. تنها کاری که باید بکنی اینه که تا فلان جای بازی بری، فلان لول رو بگیری یا لول انقدر بشه، فلان ابیلیتی رو بگیری، برگردی اونجا رو بری. انیمال ولو هستم، یعنی متروید برینیا رو واقعا عشق میکنم، مثلا بازی کنم با مغزم لذت میبرم. وات اینو موبایل میکشه واقعا؟ چجوریه این رو موبایل؟ نمیدونم. من اینو سعی کردم دانلود کنم، منتها همون موقعی که اومد، از قبل اینکه بیاد پیگیرش بودم، موقعی که اومد سعی کردم دانلود کنم، حجمش خیلی بالا بود، تو هاردم جا نداشتم. ولی گوشی اصلا، البته خب رو گوشی الان چی دارم میگم، رزیدنت ایول 4 ریمیک اجرا میشه، خب این که جای خود داره. نمیدونم بالاترو بست وی آر، خب هیچ کدوم، چون من بازی نکردم، مثلا وی آر ندارم داشت. بتمن، چون همه بتمنن. اکشن آدرنالین، میدونی بری حالشو ببری. یه سری جای استلار بلید به نظرم این مسیره رو توش آف میشه، بازی نکردم. چیزایی که از آدم‌هایی که به حرفشون اطمینان دارم شنیدم و دیدم، که یه سری جا دیدم تو دیدنم اذیت میکنه که مثلا تو چرا یه لحظه داری رو اکسپلور و اون اوپن ورلد بودنه فوکس میکنی، یه لحظه چی. ولی اون چیزی که دیدم، حتی دیدنش هم فانه، یعنی دیدنش هم خفنه. هلدایور 2 رو فرصت نکردم بازی کنم و با اینکه گفتم من اکثر موقع از این اثرهای خوشم نمیاد که صرفا یک فرصتی رو برای تو فراهم میکنن که تو خودت اون فان رو بهش اضافه کنی، بازم اینجا میتونه جاش باشه احتمالاً اگه یک سری بازی‌ها رو در نظر نگیریم. یا حالا من نمیدونم، مثلا چیزی ته ذهنم نیست، یعنی صرفا اینطوری هم امیدوارم چیزی جان انداخته باشم که دارم این حرفو میزنم. چون مثلا میگم هل دایور رو الان 4 تا آدم یوبس برن به نظرم اونقدر چیز نیست، اونقدر بازم نه کمکی نمیکنه اون فام بشه دیگه. نمیتونم صحبت کنم. کال اف دیوتی ها که
من دوست ندارم، توجه خیلی بیش از حدی هم بهشون میشه و یک گرافی هست میاد میگه که آقا من مثلا همه بازیام توی این سطح باید باشه، خب چند تا سطح رو هم قرار میگیره، من اینو با تصویر نشون میدم، با دست نمیشه و میاد میگه آقا همه اینا باید توی این سطح باشه. این بازی حتی اگر تو سطح، به خصوص راجع به کال اف دیوتی صحبت نمیکنم، حتی اگر تو سطح اون استاندارد نباشه هم، به خاطر اینکه سطحش از چند تا بازی قبلیش صرفا یک لول بالاتر بوده، جوری برخورد میشه که انگار کامبک زده، انگار معجزه کرده و واکنش خیلی بالاتری رو میگیره. یعنی هرچی از طرح قبلی پایینتر یا حتی داستان ایکس جا هرچی اینجا اسلوتر پایینتر، این واکنشی که تو این کلایمکس تو میگیری اون تاثیرش خیلی بالاتر، اینا هی همدیگه رو بالا پایین میکنن. یه عکسی به جای اینکه خودم درست کنم از این قضیه هست، منم اونو دیدم، یک بار دیدم تو ذهنم هک شده، اونو پیدا کنم میذارم. ولی کال اف دیوتی برای من همچین چیزی حس میکنم صرفا چون چند تا بازی بد دادن این اونقدر چیز گرفته. غیر منصفانه است که بخوام راجع بهش بد بگم وقتی تجربهش نکردم، ولی چیزی که همین الان گفتم برای همینه که سعی میکنم اون مثال رو ازش حذف کنم. اون چیزی که من گفتم یک الگوریتم، یک کانسپتیه که تو میتونی روی یه سری چیزا خرجش. بلک میف ووکونگ، من خب دیگه از اول هی ادعا حتی میکردم اینکه من چقدر میفولوژی دوست دارم، عاشق میفولوژی ام و این حرفا. نمیدونم به بلک میف ووکونگ بدم یا به وارهمر 40K اسپیس مارین 2 بدم. حس میکنم وارهمر 40K واسه من خیلی اکشن گیم بهتره، یعنی با اینکه میفولوژی دوست دارم، ووکونگ، چین فلان، یه کالچر دیگه، دایورسیتی اصلا، یعنی همین که من فرصت اینو داشته باشم کالچر چینی ها رو اینجوری تجربه کنم، آهنگ چینی فلان، همه اینا فوق العاده فلان. وارهمر 40K رو من بیشتر هستم برای اکشن گیم. یه چیزی که ممنون میشم اگه لطفاً به ویدیو رو تا اینجا تماشا میکنید برام کامنت کنید، این سرعت صحبت کردن من و ویدیو و پیسینگ و همه چیزی که داره چقدر اذیتتون میکنه یا نه، به خاطر اینکه در هر صورت با اینکه نظر من، تجربه من فلان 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 فلان، ولی اون شکلی که من میتونم اونا رو توی ویدیو جاگذاری کنم و قرار بدم کنار هم و تمام این صحبت‌ها رو باز میشه اصلاح کرد. به خاطر اینکه الان یه مقدار سریعتر دارم صحبت میکنم، خودم نفس نمیگیرم، دارم کم میارم، یه بخشش به خاطر اینه که خب نمیخوام خیلی طولانی بشه و در عین حال میخوام صحبت هام رو هم بکنم. ولی الان ازتون اینو میپرسم، میخوام ببینم آقا الان اگه این ویدیو الان 2 برابر شده بود، تایمش 2 برابر بود، بازم میشستید ببینید یا نه؟ مخصوصا که سالی یه بار دیگه. من این زلدا رو خیلی کم بازی کردم، بخاطر اینکه من اینطوری بودم که آقا من این لینکس اویکنینگ رو خیلی دوست دارم، یعنی اصلا همون آرتستالش من دیوونه کردم، اونجوری که فور من عاشقیم. یعنی قشنگ این میمای پرسونا 5 هست، تو طرفدار چه گیمی؟ پرسونا 5. بعد مثلا طرف میپرسه بازی کردی؟ نه. با اینکه بازی نکردم لینکس اویکنینگ رو، ولی من اینجوری هم که اول اون گیما رو برم دارمم روی کنسولم، برم بعدش بیام چیز کنم، بعدش اپیزود دارم. اوتلوز رو که اصلا حذف کن، یعنی آشغاله، یعنی این بازی اصلا ولم کن. یعنی طرفدارای استار وارز هم بخوام بیان دفاع کنن داشت، چون تو طرفدار استار وارزی دلیلی بر این نمیشه اون اطلاعاتی که از ویدیو گیم و یک سری چیزا نداری باز میشه تعریف کورکورانه بکنی از اثر و همه چی از خود توجیه بکنی و بگی مخاطب این اثر منم. اینقدر بده، اینقدر واکنش منفی داره میگیره، گیمو دارن دوباره اصلا چیز میکنن، یه سری کوئستا، یه سری چیزای فورس شده رو از توش اصلا نیستم. سایلنت هیل 2 رو هم اوکی، ولی من چون اینو میخوام اگه جلوتر بازم باشه بهش چیز بدم، بوتمو بدم، من ترجیح بدم به پرنس آف پرشیا لاست کراون، بخاطر اینکه به شدت گیمه و استودیوش هم بستن خدا رو شکر متاسفانه، بخاطر اینکه به انتظارات ما نرسید، ولی واقعا یه سالیدی بود، واقعا ترتمیز بود. بله اشتباههای تاریخیش رو داشت، اشتباههای کالچری و چیزهای مختلفش داشت، بله دوبله مشکل داشت، بله اینجا اونجا این برابر مشکل داشت، ولی کل این محصولی که داده بودن یه چیز فوق‌العاده‌ای بود که باور نکردنی بود که یه سری چرا مخاطب اصلا بهش توجه نمیکنه و واکنش این شکلی داره. بالاخره خب زمان خیلی مهمه و نباید خیلی اثر رو تجربه کرد دیگه، و طرف میره اینو بازی میکنه اینو بازی نمیکنه، چی بگم حالا واسه بیس آر پی جی نیاز بگم که دراگن دوگما از همون اول فیل شد، یعنی به عنوان گیمی که به عنوان کسی که ویدیو داده آقا چرا مانستر هانتر مهمه، بعد اونجا هم راجع به دراگن دوگما صحبت کرده، چرا دراگن دوگما گیم مهمیه، دراگن دوگما چیه، چی دراگن دوگما رو دراگن دوگما میکنه. دراگن دوگما میتونست نسخه یکش میتونست همون کاری رو بکنه در تاریخ ویدیو گیم که دیمن سولز و دارک سولز ها کردن و میتونست جای اونا باشه. ناامید کننده است، یعنی به نسبت دراگن دوگما یک اصلا نتونست هیچ جور ارزش خودش رو نشون بده.
خیلی ناراحت کننده است، خیلی ناراحت کننده است. جای اصلاح داره، ولی به نظر یک محصول طرد شده میاد الان، قرار نیست بهش برسن. به شدت چیزای خفنی داره و توی خودش جا میده و به شدت بازی های اهمیتیه. یعنی کسایی که فقط RPG باز باشن و 4 تا سرچ زده باشن میدونن که اسم دراگون دوگما رو یه جایی شنیدن یا اصلا تجربه کردن. RPG بازن دیگه. دراگون دوگما رو واقعا به RPG اصلا من اصلا اشتباه فیر نیست ببره. نیستم، اصلا اینجوری نیستم. هرچند همین الان کلی واسش احترام قائل شدم. آقا تو چیکار کردی، چیکار نکردی، کجا خوبی، چطوری خوبی، پیچیدگیات کجا خوبه، سادگیات کجا خوبه، کجا میتونستی تاریخ ساز باشی، میخواستی چه تجربه‌ای رو تکرار کنی و ریبرفو نرفتم متاسفانه، گذا 8 نرفتم، متافور و شادو آف دی 3. من حقیقتا سر این قضیه باید یه ویدیو مجزا درست کنم و بازی RPG که رول آخه میدونی تو رو توی یه قاب خاصی قرار میده و توی اون قاب تو نقش خودت رو بازی میکنی. ولی آره خب بین متافور و شادو آف دی 3 حس میکنم نمیدونم خیلی اصلا نمیتونم واقعا واسم سخته. یعنی میتونستم دو تا رای بدم همزمان، هم به ایلرینگ میدادم هم متافور، چون من گفتم آدمی نیستم که اصلا سیستم نمره دهیم هم حتی عجیبه. اصلا نمیتونم اگه یه نفر بهم بگه یه بازی مورد علاقت رو بگو دیوونه میشم. اینجوریه که نمیتونم. اینجا الان قشنگ همون فاز میتونم که حالا که جفتش اینجا هست حس میکنم میتونم به جفتش بدم. خیلی یه جوریه به چیز بدم. ولی خب بین بازی فایتینگ ها که تکن 8 هر چی میذاره میاد جلوتر هی داره بدتر میشه. حداقل مخاطباش اینطور بد خطابش میکنن و بد نشونش میدن. نمیدونم، من اون اولی که اومد داستانی رفتم دوست داشتم، ولی در بازی فایتینگ خب خدا رو شکر اونقدر حرفه‌ای نیستم و از نظر اون چیزای تکنیکالی نمیتونم اون شکل نظر بدم. ولی اون فیلینگ قضیه، اون تجربه‌ای که تو با یه چیزی داری به عنوان یه مخاطبی که کژواله و میخواد خودشو خل بده به سمت حرفه‌ای شدن، به شرط اینکه چقدر بازی تو رو هوک میکنه، تکن 8 هم چیزی هست. هر چند احتمالاً اگه لولی به جلوتر برید تو هم مثل مخاطب بشی که الان بگن تکن 8 گاربیج شته فلانه بیساره. دراگون بال اسواکینگ زیرو رو هنوز بازی نکردم، نصب دارمش، هنوز بازی نکردم به خاطر اینکه درگیر آرکین و اینجور چیزا بودم و متافور. می‌خواستم زودتر برم، می‌خواستم با اهورا برم، ولی خب حس می‌کنم یا یه چیزی میتونه مثل بین مارول ورسس کپکام باشه یا میتونه تکن 8 باشه. مولتی ورسز و من آخه تو چیز بازی کردم، من تو بتا بازی کردم، الان نمیدونم تو چه شرایطی قرار داره و اینجور بازی‌ها که مثلا حالت کمی و توری دارن، من هنوز ترجیح میدم برم سوپر اسمش رو بازی کنم. کاراکتری که تو داری بعضیاش واسم اونقدر جذابه که بخوام بیام سراغش بیام و نظر تکنیکالی مثلا اینجور بازی‌ها به نظرم جواب نمیده، فقط اون کاراکتر مهمه. مثلا سر این بازی که تو استیم هم هست، چی خدا اسمش نمیدونم، رو صفحه میذارم حالا اگه یادم بمونه، مثلا من سر اونم یه ریویو گذاشتم، اصلا نمیتونم، یعنی تجربه‌شم حتی واسم ناراحت کننده است چون میخوام برم اون سوپر اسمش رو بازی کنم. گرانبولو خیلی بازی ترتمیز و خوبی بود، واقعا دوست داشتنی بود، ولی اون سیاست پشتش حالا هر چی که میشه گفت و اون شکل مبلغ گذاری و همه اینا، یه سری جاها همه اون کسایی که توی کامیونیتی این بازی بودن اذیت شدن و هنوزم به نظرم اذیته و یه سری جاها بازی لطمه دید از این قضیه. یعنی میتونست خیلی بیشتر بهش توجه بشه اگه اذیت نمیکرد. الان یه فری داره مثلا هر هفته 2 تا کارگر عوض میکنه، حتی اونم گول زننده است، حتی اونم یه سری جا بیت توریه. یعنی اگر این کلک‌های ریزو نمیزدیم و که سر اینم یه دونه ویدیو درست کردم روی صفحه میذارم، اگه دوست داشتید برید اون رو ببینید، خیلی بازی خوبی میشد و بیشتر میشد بهش توجه کرد. ولی حس می‌کنم بعد به تکن 8 بدم. دراگون بالم خیلی فانه، خیلی چیزه، ولی بازی نکردم. تکن 8 رو به جاش هنوزم دوست دارم تحقیق کنم و بشینم یاد بگیرم و بازی کنم. توی بست فامیلی پلاکی رو نیستم. اکوز آف ویزدوم واقعا فوق‌العاده است واسه فامیلی گیم، ولی اگر به خصوص روی این قضیه فامیلی گیم بخوایم سوار شیم، نمیدونم چرا حس میکنم استروبات خیلی بهتره. نمیدونم، یعنی حس میکنم چجوری بگم، مثلا حس میکنم اگر خودم مثلا یه موقعیتی با داداشم داشته باشم، مثلا میگم اینو بخواد پلی بده، میشینم باهاش صحبت میکنم، میگم آقا مثلا اینجا این کارگری اینه، این کارگری اینه، اینجا رفرنسش اینه، این لول دیزاین الهام از فلان لول دیزاینه، این اینطوری اونطوری. فامیلی این فرصت رو درست میکنه. ولی مثلا اکوز آف ویزدوم اینجوری که بشینیم بازی کنیم فان،
حس نمی‌کنم، نمیدونم یه حس خاصی رو که الان نمی‌تونم شرحش بدم، حالا ببینیم بعدا. توی بست سیمولیشن و استراتژی فوق‌العاده است، یعنی هر کدوم از اینا ایج اف میفولوژی یه جور جای توجه داره، حالا ریمیکی بودن یا نبودنش اونقدر مهم نیست. فارسپانک 2 یه جور جای توجه داره، کوینسوگامی اصلا توجه نگرفته و خیلی خوشحالم اینجا قرارش دادن. برید بازی کنید، یعنی برید بازی کنید، خیلی خفن. مینور لوردز رو اگه پرونانسش اشتباه نگم میدونم، حس می‌کنم مثلا بازی من به خودش میگی بر من نیست کلا. یونیکورن اوورلورد هم من اصلا لیتس پلی الان گذاشتم تو چنلم، اصلا یه تصور دیگه ازش داشتم، ولی خیلی بازی ترتمیز و اصلا واقعا خوب پیش میره. ولی من اینجا بدم کنیسوگامی چون عالی این بازی و طبق معمول اون انتظاراتی که کپکام داشته برطرف نکرده که ناراحت کننده است به صددش. اولا که اینجا چیکار میکنه، یعنی هیچ کی من ندیدم ازش راضی باشه، یعنی ماندود لایک اگر کارگردان یک به یک مثل آینه ادپت کنه اون چیزی که همه دوست دارن رو هم باز بد میشه. بهتره که یک سری جاها اون تغییره باشه و از یک سری چیزا استفاده کنه تا مخاطب لذت ببره، یا حتی اگه تغییر میده بهتر کنه اون چیز رو. ولی نه، ناکرز رو هنوز ندیدم، سونیکا رو دانلود کردم ببینم، ولی فعلا اونقدر واسم اولویت نداره. اومدم بگم اهمیت نداره، نه اولویت نداره، ولی دوست دارم ببینم و یه ذره درگیر بشم باهاش. کلا میگم من مخاطبم، من دوست دارم با چیزها درگیر بشم و ازشون لذت ببرم و نه صرفا به عنوان یک مصرف کننده که همجوری کورکورانه داره مصرف میکنه. یه چیزی جلوم باشه که واقعا لذت ببرم ازش، صرفا فن سرویس و این چیزا نباشه. ولی اگه فن سرویس هم بود اونقدر فن سرویس خوبی باشه که آدم عشق کنه. حالا هر چی از این کانتکست های مثلا این سناریو اونقدر مهم نیست. تام ریدر هم ندیدم، حالا تو یکی دو اپیزود دیدم، یادم چرا دراپ کردم، فکر کنم می‌خواستم گیماشو دوباره برم. حالت 4 رو من رفتم کامل، ولی حالا به هر دلیلی که هست ادپتیشن ندیدم. ولی بیاید منطقی باشیم، بیایید ابجکتیولی برخورد کنیم با قضیه. بیایید اصلا میشه آرکن نشه، یعنی اصلا شدنیه، اشتباهه اصلا. هر کدوم از اینا یه جور میتونه قابل توجه باشه به عنوان گیم چیز، ولی دست استرندینگ 2 که برای من نیست، نه بخاطر که قابل توجه نیست، قابل اهمیت نیست، اثر خوبی نیست و این حرفا. من از همون موقع که اومد هیچ چیز منفی راجبش نگفتم تا الان، یعنی از همون موقع اینطوری بودم که این کسایی که فقط میگن واکینگ سیمولیتوره، اصلا من یه سری گیمر مورد علاقه‌ام واکینگ سیمولیتوره و به نظرم اوجش همونجاست. یعنی گست اف فیوتری واقعا دوست دارم ببینم چطوری میشه. وایلدز رو بازی کردم و خیلی خفن بود، ولی خب سیستم رو تبدیل به زغال میکنه. یعنی پرایمو نمیخوام بگم من مخاطبش نیستم، ولی به عنوان مخاطبی که میخوام این چیزا رو بازی کنم دنبال نکردم، سر همون نمیدونم. تنها گیمی که میتونم بگم واسه اینجا هیچ اهمیتی نداره جی تی 6، یعنی واسه مهم نیست، مخصوصا نسبت به صحبت و جبهه‌ای که دارم سر اون چیزای رالیز و شکل و رفتار مخاطب به نسبت یک سری چیزا و واکنشی که داره و اهمیتی که به چیزی سری چیزا میده. میتونم بگم مانستر هانتر وایلدز امیدوارم خیلی خوب باشه و بهتر کنه، این حرفا اپتیمایز بشه. اینجا یه ذره سخته، ولی خب اوکی. آقا همین، چیز دیگه نمیمونه. آلردی ویدیو طولانی هم شد، من باید درجا برم یه ویدیو دیگه هم رکورد کنم و این نور و اینجور چیزا داره دهنم سرویس میکنه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشین، امیدوارم آزاردهنده نبوده باشه. هر چی هست، هر جور اذیت میکنه بگید، یک سری چیزا رو من ازش آگاه هستم، منتها به عمد این کارو میکنم چون حس میکنم تصمیم بهتری برای مخاطب و یه سری جا برای خودم، یعنی گردن مخاطب نمیندازم. برای من راحت تره، یعنی زودتر تمام میشه، زودتر ادیت میزنم و هر چی که منو کمتر اذیت میکنه. و از یه جایی هم که دیگه رفتم تو فاز مس کرییشن و اینکه اصلا کوالیتی ادیت و اینا رو ولش کن، فقط ذهنمو خالی کنم، یعنی این چیزایی که میخوام راجبشون صحبت کنم. حالا این چیزا الان اینجا صحبتش نیست. نظر شما چیه؟ رأیای شما چیه؟ اگه دوست داشتید کامنت بذارید راجب صحبتایی که توی این ویدیو یا اون یکی ویدیو که بخشی از همین ویدیو در صورت کردم بازم چیز کنید، با هم صحبت کنید. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.